در حال حاضر توضیح ساختار فایل ها و پوشه های نست.js رو به شما دادیم. الان میخوایم بریم سراغ چی؟ سراغ بحث توضیحات تکمیلی در رابطه با Nest.js CLI یا خط دستور Nest.js. خب من اول وارد سایتش میشم. تو بحث داکیومنشنش اولین چیزی که به ما گفته روش نصبشه که به صورت گلوبالی گفته این کار رو انجام بدین. خب من توضیح روش نصب شدن و تفاوت گلوبالی و غیره رو توضیح نمیدم. فرض رو بر این میگیریم که شما در جریان هستیم گلوبال اینستالیشن با اینستال معمولی چه فرقی داره. خب من برمیگردم اینجا. الان پروژه رو نصب کردم. کامند اول برای اینکه یه راهنما ازش بگیریم داخل پروژه نست جی و هر جایی دوست داشتید نست داش داش هلپ یک توضیحاتی به ما میده راجع به اینکه خط دستورش بر چه اساس داره کار میکنه. خب اگه یادتون باشه دور قبل با استفاده از دستور نست نیو یک پروژه ساختیم که اسمش رو اینجا زده بودم. شما میتونید مستقیم بزنید با استفاده از دستور نست نیو یک اسم پروژه وارد کنید و پروژهتون رو بسازید، یا اینجا کامند بیلد نوشته داخل پروژه نست جی تون با استفاده از دستور نست بیلد از پروژهتون بیلد بگیرید. میبینیم بیلد شد و با استفاده از دستور نست استارت پروژهتون رو استارت کنید که الان میبینید پروژه من استارت شد. خب ولی من این سه دستور بالا رو کار ندارم. اینا که در اصل مهم بودن و گفتم بهتون run nest application build و generate nest application. خب قسمت اینجا با استفاده از دستور nest v اگر خواستید ورژن خط دستورتون رو میگید 10.3.2 مثلا مال من الان. مسئله کجاست؟ دیسپلی نست پروداکشن به اون قسمت هنوز نمیرسیم. نست خدایا نست آی. خب اطلاعات پروژه نست جی اس پلتفرمش اینه، او اس ورژنم، نود ورژنم با این نود ورژن ساخته شده، npm ورژنش، نست سی الایش و سایر اطلاعات دیگهش. خب سیستم اینفورمیشن اصلی من اینه دوستان، ولی در حال حاضر اگه نود داش وی بگیرم این دوستان اشتباه از خودم بوده. من از وی ام مختلفی استفاده میکنم، برده بودمش رو 2011 ولی متاسفانه برگشته رو هم مدل قبلی. خب من این قسمت رو ایگنور میکنم. اینفویی که داده بود تنظیمات خودم رو اینو دیفالتش رو 18 بعد میبردم 2011 نبردم که اشتباه سمت خودم بود. البته بگم رو آموزش ما تاثیر نداره دیگه، تنظیمات سیستم خودمه. این قسمت اینجا رو کار دارم. شما وقتی که یک پروژه نست جی اس میسازید میتونید با خط دستورش براش اپلیکیشن داخلش بسازید، برای پروژه های مونوریپو کلاس بسازید، کانفیگوریشن، کنترلر، دکوراتور، فیلتر و غیره و غیره. من برای مثال الان میخوام یه سرویس بسازم. میگم نست جی اس سرویس، اشتباه نکنم اینجا آلیاس یا مخففش میشود اس. خب که شما میتونی یه سرویس بسازی. میگم نست جی اس مثلا مثال health checker، قدم درست نوشتم health checker health checker و همینجا اینتر میکنم. بذاریم ببینیم چی برامون ساخت. نگاه کنین رفته تو پوشه src یه پوشه ساخته به اسم health checker و این رو برامون این شکلی ساخته. حالا من میام اینجا داخل اپلیکیشن، اینجا نگاه کنید پوشه هلس چکر. الان من میام اینجا یه دونه ماژول درست میکنم، اسمشو میذارم مثلا یه ماژول بگین مثلا آس. میگم بیا تو آس من یه آس سرویس بساز. چیکار میکنم؟ میگم نست جی اس آس اسلش آسنتیکیتور، اینو اینتر میکنم. ببینید الان رفته تو پوشه آس یه پوشه ساخته به اسم آسنتیکیتور و آسنتیکیتور اسپک هم ساخته. دوستان یک سری کانفیگ ها داره نست جی اس که شما باهاش میتونین ایگنور کنین، مثلا براتون اسپک نسازه. خب یا امثال این مسائل. اشتباه نکنم اگه کامندشی مثلا نست جی اس داش اچ بزنیم، خب این قسمت داش داش اسپک این فورس کنیم که حتما برامون بسازه فایل اسپک رو داش داش نو اسپک، ببینیم چه اتفاقی میفته. روز یه نکته هم بهتون بگم، الان اینا رو من با نست جی ساختم خودکار تو اپ ماژول
اگه دقت کنید ایمپورت شدن، ببینید authenticator سرویس و health checker سرویس. اگه من بیام اینجا اینا رو کم بزرگتر کنم بهتر دیده بشن، من بیام اینجا بگم NSG authenticator 2 مثلا dash no dash spec، ببینید چیکار که این دفعه اسپک برای من نساخت، فقط اومده authenticator 2 فقط سرویسش رو ساخته. اوکی، کانفیگ های مختلفی داره بچه ها، شما میتونید از اینا استفاده کنید. من چون به صورت حرفه‌ای نیست این آموزش، همش رو توضیح نمیدم کامل براتون، باز نمیکنم چجوری داره کار میکنه، ولی خودتون میتونید برین در بیارین تو سری آموزش بعدمون که حرفه‌ایه. اگه نیاز باشه قطعا نکات بیشتری از بحث CLI NestJS میگم و میگم دقیقا چطوری باید تو شاخه‌های حرفه‌ای‌تر ازش استفاده کنیم. و یه نکته فقط اینجا من بگم بچه ها، دو مدل اپلیکیشن میشه با NestJS طراحی کرد. تو قسمت ورک اسپیسش بیایم، یه استاندارد مود که اپلیکیشن های مونولیتیک معمولی رو باش میارن بالا، یه قسمت داره مونوریپو مود. راجع مونوریپو سرچ بزنی براتون میاره، همون شبه میکرو سرویسه با این حالت که شما باش میتونید اپلیکیشن هایی رو بسازید که انگار چندین لایبرری و چندین اپلیکیشن کنار هم قرار گرفتن به حالت میکرو سرویس تور هستن، ولی عوض اینکه روی ریپوزیتوری های مختلفی باشن روی یک ریپوزیتوری قرار گرفتن، بر همین میگه مونوریپو. اگه من بیام اینجا دقت کنید اپلیکیشن و لایبرری داره، این دوتا برای پروژه های انگار نوشته generate a new application workspace. خب یه اپلیکیشن برای مونوریپو میسازه. خب و شما وقتی لایبرری میسازین generate a new library within مونوریپو، که پروژهتون رو هم اشتباه نکنم تبدیل به مونوریپو میکنه. چون من خودم واقعیت زیاد از مونوریپو استفاده نمی کنم، کلا از این لایبرری استفاده نمی کنم تو کارم. یکم ساب اپه که میاد زیر اپ ویدن مونوریپو، این قسمت برای اپلیکیشنشه، از این قسمت استفاده میکنه. من کلا خودم دوستان برای کارم از سیستم مونوریپو استفاده نمی کنم. اپلیکیشن هم همه سینگل ریپوزیتوری هن و اگه قرار باشه میکرو سرویس کار کنم خود هم میکرو سرویس رو میاریم بالا، پروژه رو تبدیل به مونوریپو نمی کنیم. اگه کسی ایده ای داره که مونوریپو برای چه جاهایی بهتره، بی زحمت بنویسه تو کامنت ها و بگه، چون من واقعیت زیاد با مونوریپو خودم خوشم نمیاد، تجربه های خوبی با پروژه های مونوریپو نداریم، مخصوصا روی فرانت کارا که دیدم استفاده کردن واقعا در نهایت تبدیل به یه چیز سختی شده و از آزار اذیت زیاد داشته. همون میکرو فرانت یا میکرو سرویس خیلی پروژه رو سبکتر و بهینه‌تر نگه میداره تا اینکه بخوایم بریم سمت مونوریپو. این تجربه منه ها، شاید دوستانی باشن تجربیاتی داشته باشن خیلی مفیدتر و بهتر. بی زحمت اگه تجربه‌ای در این باب و زمینه دارید این زیر کامنت کنید، لایک هم انجام بدید. مرسی.